بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبيه الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديه وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. برادران و خواهران عزیز، این حلقه ششم ما هست که باذن الله در این حلقه بیان خواهیم کرد که الله رب العزة والجلال از روزها کدام روز را اختیار کرده است و از ماه ها نیز کدام ماه را از دیگر ماه ها اختیار کرده است و برگزیده است. بهترین روز در نزد الله رب العزة والجلال این روز نحر می باشد. روز نحر روزی که بعد از عرفه می آید، یعنی روز عید و قربان. بهترین روز عید و قربان یوم النحر می باشد و این روز را روز حج اکبر می گویند. چرا این روز را روز حج اکبر نامیده اند؟ ابن القیم جوزی می گویند که برای اینکه اکثر عملهای حج در این روز انجام می یابد، بمانند سنگ زدن به شیطان، تراشیدن موی، از احرام بیرون شدن، طواف فرضی افاده خانه الله کردن. به خاطر همین این روز را حج اکبر میگویند و این بهترین روز در نزد الله رب العزة والجلال است. چخیلی که در سنن از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم روایت شده است که پیامبر میگویند افضل الایام عند الله یوم النحر ثم یوم القر. بهترین روز در نزد الله رب العزة والجلال این روز نحر می باشد، روز عید و قربان. و بهترین روز بعد از روز نحر عید و قربان روز قری. معنای قر این روزی بعدی روزی عید می باشد. روز عید و قربان روز 10 ذوالحجه هست و این چنین یوم القر روز 11 ذوالحجه را بگویند. این حدیث در مسند امام احمد رحمت الله علیه روایت شده است و این چنین ابو داود رحمت الله علیه در کتاب حج باب حج ذکر می کنند و سند این حدیث صحیح است و امام حاکم این حدیث را در مستدرکشان صحیح گفتند و امام ذهبی موافقت کردند و وافقه الذهبی. حدیث صحیح است که پیامبر آشکارا میگویند که بهترین روز در نزد الله رب العزة والجلال روز عید و قربان است و بهترین روز بعد از روز عید و قربان یک روز بعدیش هست. و این چنین بعضی از علماها هستند که میگویند بهترین روز عرفه است. افضل ترین و بهترین روز در یک سال این روز عرفه هست که این سخن را در مذهب شافعی دیده می شود که بعضی از علمای شافعی گفتند برای اینکه دلیل دارند. دلیلشان این است که میگویند روز عرفه این حج اکبر است و روزه داشتن عرفه یک روز روزه داشتن
2 سال گناه انسان را پاک می کند. خیلی که این حدیث را حدیث امام مسلم رحمت الله علیه در کتاب صیام باب استحباب 3 روز روزه گرفتن در شهر در یک ماه ذکر می کنند. از ابی قتاده الانصاری رضی الله عنه قال سئل رسول الله صلی الله علیه و سلم عن صوم یوم عرفه. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم از روزه گرفتن روز عرفه سوال کرده شدند. گفتند یکفر السنه الماضیه والباقیه. سبحان الله. روزه گرفتن روز عرفه محو و نابود می کند گناه 1 ساله گذشته شما را و 1 ساله آینده شما را. سبحان الله. گناهی که حالا نکردید گناه آینده شما را 1 سال آینده تان را نیست روزه گرفتن روز عرفه محو و نابود می کند. و اینچنین دلیل میگیرند که میگویند در این روز الله رب العزت و الجلال از دیگر روزها دیده انسانها را زیادتر میبخشد. حدیث صحیح است که الله رب العزت و الجلال در روز عرفه که حاجی ها می آیند در مکه المکرمه حج می کنند در این روز خیلی هم الله بخشنده مهربان می شود، خیلی هم زیاد بندگانش را می بخشد. خیلی که این حدیث را هم امام مسلم رحمت الله علیه در کتاب حج باب فضل حج و عمره ذکر میکنند و اینچنین نسائی این حدیث را در کتاب حج با روایت میکنند. ابن ماجه هم روایت کرده اند که عایشه رضی الله عنها میگویند که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند ما من یوم اکثر من ان یعتق الله فیه عبدا من النار من یوم عرفه. روزی نیست که در وی روز الله زیاده بندگانش را ببخشد مگرم روزی عرفه. روز عرفه روزی است که الله از دیگر روزها دیده در این روز بندگانش را بسیار میبخشد. و انه لیدنو ثم یباهی بهم الملائکه فیقول ما اراد هؤلاء. و بعضی از علما میگویند الله رب العزت و الجلال در روز عرفه اینقدر بندگانش را میبخشد و به اینقدر به بندگانش نزدیک میشود که شیطان لعین الرجیم حتی امید میکند که میگوید شاید الله مرا در این روز عرفه ببخشد. شیطانی که از درگاه الله رانده شده بود در این روز امید رحمت الله را میکند، چرا که امروز الله بندگانش را خیلی هم زیاد میبخشد. و مذهب شافعی این حدیث ها را دلیل میگیرند و میگویند این روز روزی حج اکبر است. لیکن اکثر علما جمهور علما میگویند و اینچنین ابن القیم جوزی و ابن تیمیه رحمت الله علیه میگویند که صحیح این است که روزی بهترین روز و حج اکبر این روزی نحر است. خیلی که گفتیم عید قربان در دهه ذوالحجه، چرا که حدیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم آشکار دلالت کرده ایستاده است که افضل الایام عند الله یوم النحر، بهترین روز در نزد الله روز نحر است. حدیث آشکار دلالت کرده ایستاده است و هیچ چیز و هیچ اجتهاد تعارض این حدیث نمیتواند که باشد و مقابل این حدیث نمیتواند که بایستد. و اینچنین ثواب این است که روزی حج اکبر روزی نحر است، عید قربان. دلیل قول الله رب العزت و الجلال است که در سوره توبه آیت 3 میگوید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر. و ندا کرده می شود از الله و رسولش به سوی مردم در روز حج اکبر، یعنی حکم الله و حکم رسول الله را در روز حج اکبر رسانیده می شود این آیت. و ندا را در روز حج اکبر نمایندگان رسول اکرم صلی الله علیه و سلم کرده اند
رسول اکرم نمایندهشان علی رضی الله عنه و ابو بکر رضی الله عنه را به سوی مشرکانی که در مکه زندگی میکردند فرستانیدند و اونها ندا کردند در روز حج اکبر و احکام الله را رسانیدند. این روزی که اونها ندا کردند از آن کشیدند، این روز خیلی که در حدیث صحیحین معروف است یوم النحر بود. به خاطر همین یوم النحر روز حج اکبر است، نه عرفه. خیلی که این حدیث هم امام بخاری رحمت الله علیه روایت کرده اند در کتاب تفسیر باب قول تعالی فسیحوا فی الارض 4 اشهر، و این چنین در کتاب حج هم آمده است. و در سنن ابی داود رحمت الله علیه با اسناد صحیح آورده می شود که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند یوم الحج الاکبر یوم النحر. آشکار پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که روز حج اکبر روز نحر است، عید قربان است. این حدیث روایت ابو داود روایت میکنند در کتاب حج باب یوم الحج الاکبر، و ابن ماجه رحمت الله علیه در کتاب مناسک از حدیث ابن عمر رضی الله عنهما و سندش صحیح است. و امام بخاری رحمت الله علیه علقه البخاری معلق کردن، تعلیق کردن. این چنین ابو هریره رضی الله عنه و جماعت از صحابگان گفتند که روز عرفه یک مقدمه و آمادگی برای روز نحر است، یعنی روزی که بعد از این عرفه می آید، یعنی عید قربان. در روز عرفه انسان به نزد الله به نزد معبودش راست می ایستد، تضرع می کند، توبه می کند، ناله می کند و توبه و از گناهش شستشو می کند. و در روز نحر قربان باشد چی می کند؟ ذبح می کند، قربانی می کند، هدی می کند، زیارت خانه الله می کند. برای همین است که طواف این روز را طواف زیارت نامیده شده است. خیلی که ابن القیم جوزی میگویند چرا که اونها در روز عرفه پاک شدند، از گناهانشان پاک شدند. بعد از این که از گناهانشان در روز عرفه پاک شدند، الله به اونها اجازه داد که در روز نحر به زیارت خانه الله بروند و به خانه الله داخل بشوند، طواف بکنند و در این روز ذبح بکنند، سرهای خود را تراشند و به شیطان سنگ بزنند. و بزرگترین عملهای حج، افعال حج در روز نحر است، نه در روز عرفه. روز عرفه ابن القیم جوزی میگویند یک روزی است که گویا پاک شدن و شستشو کردن پیش از در آمدن روز عید قربان، روز نحر می باشد. و اینچنین الله رب العزت و الجلال 10 روز ذوالحجه را از 1 تا 10 را از دیگر روزها دیده این روز را اختیار کرد، برگزید و به این 10 ذوالحجه فضیلت داد. هر وقتی که 1 ذوالحجه داخل می شود تا 10 این روزها در نزد الله بهترین روزهایند. و از درون این 10 خیلی که بیان کردیم 10 ذوالحجه بهترین روز است و اینچنین 9 روز هم بعد از این بهترین روز هاست، چرا که این روزها بهترین روز در نزد الله است. خیلی که در صحیح البخاری از ابن عباس رضی الله عنهما قال رسول الله صلی الله علیه و سلم ما من ایام العمل الصالح فيها احب الى الله من هذه الايام العشر. آمده است که
پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند روزی نیست که در این روز عملی صالح دوست داشته تر در نزد الله باشد مگرم در این دهه ذوالحجه. در دهه ذوالحجه عمل صالح بندگان در نزد الله خیلی دوست داشته ترین عمل است. در این روزها اگر عمل صالح را انجام بدهید الله خیلی دوست دارد و اجرش را زیاده میدهد. قالوا به پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند ولا الجهاد فی سبیل الله، حتی جهاد کردن در راه الله هم، حتی از جهاد کردن در راه الله هم، ولا الجهاد فی سبیل الله، پیامبر گفتند حتی جهاد کردن در راه الله هم در این عملی که در این روز کرده میشد برابر نیست. یعنی یک انسان در خانه اش بایستد عملی صالح بکند، در این 10 روز عبادت بکند، در نزد الله خیلی هم دوست دار شده است. حتی از جهاد کردن در راه الله هم در این روز عبادت کردن بهتر است. مگرم میگویند از همون چیز بهتر نیست که مگرم مردی که از خانه اش بیرون شده است، خودش، مالش و به خانه اش، نه مالش و نه خودش به خاطر الله باز نگشته است. به خاطر الله به پولش و مالش از خانه اش بیرون شد و به خانه اش باز نگشت. از این دیده اینقدر فضیلت دارد و درجه دارد. و این 10 روز ذوالحجه 10 روزی است که الله رب العزت و الجلال به این 10 روز در قرآن عظیم الشأن قسم خورده است. در سوره فجر آیت 1 و 2 میگوید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم والفجر وليال عشر، قسم به حجر، قسم به فجر و قسم به شبهای 10 گانه. یعنی علما و مفسرین میگویند در اینجا مقصد ذوالحجه است، دهه ذوالحجه است. برای همین است که در این روزها عبادت کردن در نزد الله بهترین عبادت حسابیده می شود. ما پیش از این بیان کردیم که الله وقتی که به چیزی قسم خورد این دلالت می کند که این چیز و این زمان یا مکان در نزد الله قدر دارد. و برای همین است که در این روز دهه ذوالحجه تکبیر، تهلیل و تمحید را زیاد گفتنش مستحب است، خوب است. خیلی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگویند فاکثروا فیهن من التکبیر و التهلیل و التمحید و التحمید. در این روز شما از تکبیر الله اکبر گفتن، از تهلیل و ذکر و التمحید الحمدلله گفتن بسیار بکنید. از دیگر روزهایی که روزهای عادی هست، روزهای مقرری هست، از اون روز دیده در این روز عبادت را زیاد بکنید، خصوصا ذکر را بسیار بکنید، چرا که حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم دلالت به ذکر است. این حدیثی هست که اخرجه الطبرانی فی الکبیر، امام طبرانی در کتاب کبیر ذکر میکند از معاذ ابن مثنى. و این حدیث را علما رجالش را رجال صحیح گفتند. این چنین امام منذری در ترغیب و ترهیب ذکر میکنند، حیثمی در مجمع. مهم این است که حدیث صحیح است. و این چنین الله رب العزت و الجلال از ماها، از درون ماه هایی که در یک سال 12 ماه هست، خیلی که الله میگوید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض فيها 4 حرم. یعنی عدد شهر ماها در نزد الله در یک سال 12 ماه است. پس در درون 12 ماهی که در یک سال است، بهترین ماه این ماه مبارک رمضان است.
و اینچنین از درون شبها الله بهترین شب را اختیار کرد و بهترین شب از درون شبها این شبهای دهه اخیری ماه مبارک رمضان است. بهترین شبها از درون شبهای این روز و شبهای ما این دهه اخیری ماه مبارک رمضان بهترین شب است و از درون دهه آخری ماه مبارک بهترین شب این شب لیلة القدر است که برابر به 1000 ماه است، یعنی برابری 83 سال است. شما اگر یک شب قدر را موفق شوید عبادت بکنید گویا که 83 سال عبادت کرده اید. الله از درون روزها یوم النحر را برگزید و از درون روزها اینچنین دهه ذوالحجه را برگزید، از درون ماهها ماه رمضان را، از درون شبها شبهای دهه آخر را و از درون شبهای دهه آخر شب لیلة القدر را برگزید و اختیار کرد. الله چیزی را که خواهد خلق می کند و چیزی را که خواهد اختیار می کند، زمینی را که خواهد اختیار می کند، کسی را که خواهد اختیار می کند، زمانی را که خواهد اختیار و برگزیده خویش قرار می دهد. اگر شما سوال بدهید که خیلی که ابن القیم جوزی می گویند ای العشرین افضل، عشر ذی الحجه او العشر الاخیر من رمضان، اگر سوال بدهید که کدام از این دو دهه از همدیگر افضل تر است، دهه ذوالحجه که بیان کردیم بهتر است یا دهه شب آخری ماه مبارک رمضان، و کدام شب بهتر است، شب لیلة القدر یا شب اسراء؟ جوابش را علما میگویند که شبهای آخری ماه مبارک رمضان بهترین شبها می باشند و شبهای مبارک رمضان از شبهای دهه ذوالحجه دیده بهتر است و پربرکت تر است و خوبتر است و افضل تر است. و اما روزهای دهه ذوالحجه بهتر از روزهای دهه اخیر ماه مبارک رمضان هستند. شما خیلی هم دقت بدهید، در اینجا کمی کلام مجمل است، یعنی ما باید دانیم که بهترین شبها این شب ماهی اخیر ماه مبارک رمضان است، دهه اخیر. شب دهه اخیر بهتر از روزی دهه ذوالحجه می باشد، اما روزی دهه ذوالحجه بهتر از روزی دهه اخیر ماه مبارک رمضان است. یعنی فضیلت در ماه رمضان در شب است، در شب اخیر ماه مبارک رمضان است، اما فضیلت در دهه ذوالحجه نه در شب بلکه در روز است. فرق در شب و در روز. و شبهای ماه مبارک رمضان، دهه ماه مبارک رمضان فضیلتش به اعتبار لیلة القدر است که این یکی از شبهای نهفته و پنهانی هست که در دهه آخر می آید. و اما روزهای دهه ذوالحجه فضیلتش و فضلش به اعتبار روزش است که در روز این دهه یا روز نحر است و روز عرفه است و روزهای ترویه وجود دارد. و اما به سؤال دوم که کدام شب بهتر است، شب لیلة القدر بهتر است یا که شب اسراء و معراج بهتر است، به این سؤال شیخ الاسلام ابن تیمیه خیلی هم مختصرا جواب خوب دادند. گفتند ما باید اولا فرق بکنیم که به نسبتی کی بهتر است. اگر به نسبتی ما بهتر است یا نیست، ما میگوییم لیلة القدر از شب اسراء و معراج بهتر است. چرا که در شب لیلة القدر به ما بندگان
توفیق وجود دارد، برکت وجود دارد. در این شب به ما نعمت بزرگ وجود دارد که تقدیر ما در این شب نوشته می شود. تقدیر هر یک بنده 5 بار نوشته می شود و تقدیر انسان در هر سال 1 بار در شب قدر نوشته می شود، هر سالینه اش. و در این شب ملائکه ها می آیند و در این شب 83 سالینه عبادت را کسب می کنید. اما در شب اسراء و معراج هیچ چیزی وجود ندارد، هیچ عمل وجود ندارد. حتی ما انیق نمیدانیم که کدام شب، کدام روز و کدام شبش شب اسراء و معراج است. به خاطر همین میگوییم به من و شما بندگان الله و امت محمد صلی الله علیه و سلم بهترین شب لیلة القدر است و در شب اسراء و معراج به ما یگان عمل واجب نیست یا که سنت نیست که بعضی از مردم میگویند در ماه رجب است یا دیگر ماه ها هست که ماه مختلف هم بعضی هر ماه را اختیار میکنند. شب اسراء و معراج میگویند و در این شب صدها رکعت نماز میخوانند. این غلط است، این یک خطاگی محض است و این مخالف سنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در مکه به اسراء و معراج رفتند و بعد از اسراء و معراج رفتن و آمدن در مکه 3 سال دیگر باقی ماندند و در مدینه 10 سال دیگر زندگی کردند و در این روزها یگان مراتبه اسراء و معراج را، شب اسراء و معراج را به عبادت مخصوصی، به عمل مخصوصی نگذرانیدند، عمل نکردند. و صحابگان بعد از وفات پیامبر یگان عمل مخصوصی، نشست مخصوصی، عبادت مخصوصی در این شبها و روزهای اسراء و معراج انجام ندادند. پس من و شما هم انجام نمیدهیم. چرا که این چیز، این عمل در دین وجود ندارد. وقتی که در دین وجود ندارد ما حق نداریم که عملی را انجام بدیم که در دین وجود ندارد. چرا که قاعده وجود دارد در قواعد الفقهی علما میگویند الاصل فی العبادات التوقیفیه. اصل در عبادت ها توقیفی هست. یعنی توقیفی چیست؟ باید از فعل رسول الله و از امر الله گرفته شود. عبادت باید از رسول الله صلی الله علیه و سلم گرفته شود. اگر رسول الله نکردند ما حق نداریم که بکنیم، چرا که این عبادت است. اصل عبادت شریعت است، الله و رسولش است. اما اگر بگوییم که در نزد رسول الله کدام شب بهتر بود، شب لیلة القدر بهتر بود یا که شب اسراء و معراج، به خود رسول الله به مسئله دقت بدید، مبادا غلط مفهمید. به ما مؤمنان و مسلمانان البته شب معراج نه، بلکه شب لیلة القدر اجر و عظمت دارد. اما به رسول الله صلی الله علیه و سلم از شب لیلة القدر دیده شب اسراء و معراج بهتر بود. خیلی که ابن القیم جوزی و ابن تیمیه رحمت الله علیه ذکر میکنند. چرا که رسول الله در شب اسراء و معراج به آسمان رفتند، به جنت داخل شدند، برادرانشان رسولان را دیدند، از جنت و دوزخ با خبر شدند و از با الله رب العزت و الجلال سخن کردند، هم صحبت شدند و در این شب نماز فرض شد. به خاطر همین به رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بهترین شب این شب اسراء و معراج است. پس ما حدیث داریم که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در این حدیث بیان میکنند که حدیث در صحیحین آمده است: تحروا لیلة القدر فی العشر الاواخر من رمضان. یعنی لیلة القدر را در دهه آخری ماه مبارک رمضان کافت و کاب بکنید. مطلق آمده است، دهه آخر. بعضی از علما از این حدیث دلیل میگیرند و میگن که لیلة القدر در دهه آخر است، حتی طاقه است یا جفت است فرقی ندارد. اما درستش این است که در ویتر شبهای طاقه دهه آخر ماه مبارک رمضان ان شاء الله یکی از این شبهای طاقه لیلة القدر خواهد بود. خیلی که در مفردات بخاری
رحمت الله علیه در کتاب سام آمده است باب تحر لیلة القدر فی الوتر فی العشر الاواخر. فی الوتر یعنی در شبهای طاقه. این چنین در مسلم هم از حدیث عایشه رضی الله عنها روایت شده است. و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگویند من قام لیلة القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. هر کسی که ماه مبارک رمضان را قیام می دارد، یعنی نماز می خواند با ایمان و عشق، الله تمام گناهایی که کرده بود از این گناهانش می گذرد و اون بنده را می بخشد. حدیث بخاری است، از ابی هریره رضی الله عنه روایت شده است. و الله رب العزة والجلال در قرآن بیان میکند که شب لیلة القدر بهترین از 1000 ماه، خیر من 1000 شهر بیان کرده است. پس این شب بهترین شب به من و شما از دیگر شبها می باشد. یا پرسیده شود که روز جمعه بهتر است، افضلتر است یا روز عرفه؟ روایت آمده است از ابن حبان رحمت الله علیه در صحیحشان که از ابی هریره رضی الله عنه روایت شده است که گفتند قال رسول الله صلی الله علیه و سلم لا تطلع الشمس ولا تغرب على يوم افضل من يوم الجمعه. آفتاب طلوع نمی کند و آفتاب غروب نمی کند به یگان روز بهتر از روز جمعه. یعنی این حدیث دلالت میکرد که بهترین روز جمعه است که به این روز آفتاب میبراید. در حدیث دیگر آمده است که امام مسلم رحمت الله علیه روایت میکنند از حدیث اوس ابن اوس خیر یوم طلعت علیه الشمس یوم الجمعه. بهترین روزی که بر این روز آفتاب میبراید این روز جمعه هست میگویند. پس بعضی از علما گفته شده است که بعضی از علما گفته اند که روز جمعه بهتر از روز عرفه است. با این حدیث که به شما بیان کردیم، این دو حدیثی که بیان کردیم، از این حدیث ها دلیل گرفتند و گفتند که روز جمعه از روز عرفه بهتر است. و اما این علما خیلی کم هستند. بعضی از علما و این درست نیست. چرا که روز عرفه بهترین روز است، از جمعه دیده بهتر است. اما روز جمعه بهترین روز هفته است و روز عرفه و روز نحر بهترین روزهای سال است. روز جمعه بهترین روز هفته است که در یک هفته یک بار می آید و روز عرفه و روز نحر بهترین روزهای سال است. و این چنین شبهای قدر و شبهای جمعه بهترین شبهای سال هستند. برای همین است که وقتی که روز جمعه با روز عرفه یک جای می آید، در این حالت یک مزیه خاص، یک فضیلت خاصی را انجام می دهد. مثلا انمین سال 2014 یا که 1435 هجری ماه 12 ذوالحجه که حج را با همراهی حجاج انجام دادیم الحمدلله، در این سال ما حج روز عرفه با روز جمعه جمع آمد، یک جای آمد. همون روز هم جمعه بود و همون روز هم عرفه. همه حاجی ها در عرفه واقف بودند. البته این روز بهترین روز است، چرا که در این روز دو بهترین روز جمع شده است، روز جمعه و روز عرفه.
دو بهترین روزها در یک روز جمع شده اند. در روز جمعه روزی است، در روز جمعه ساعتی هست که در این ساعت الله دعای بندگانش را به یگان شک و شبهه قبول خواهد کرد. و اکثر قولهای علما این است که این ساعت استجابه دعا بعد از نماز عصر است. خیلی که ابو داود رحمت الله علیه در کتاب صلات باب اجابه آیت الساعه ای ساعت هی فی یوم الجمعه ذکر میکنند و اینچنین نسائی ذکر میکنند و این حدیث را امام حاکم صحیح میدانند که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند لا یوجد مسلم یسأل الله عز وجل شیئا الا آتاه الله عز وجل فالتمسوها آخر ساعة بعد العصر. سنده جيد وصححه الحاكم ووافقه الذهبي وصححه النووي وحسنه الحافظ ابن حجر الأسقلاني وله شاهد عند الترمذي من حديث ابن أنس مالك بلفظ. یعنی این حدیث دلالت میکرد که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند دعا را بعد از نماز عصر بکنید و هر دعایی که بعد از نماز عصر از مسلمان کرده می شود رد نخواهد شد و الله این دعا را قبول میکند و پرسیده اش را خواهد داد. و اینچنین در روز عرفه روزی است که قبول دعا است. این دو روز یک تا می شود و روز عرفه روزی است که شما جایی که رسول الله استاده اند می ایستید و می پرسید و در زمان و وقتی که الله دعای شما را قبول می کند. پس این جمع شوی روز جمعه و روز عرفه فضل دارد، اما این روز را حج اکبر گفته نمی شود، چرا که بعضی حاجی ها گمان می کنند که وقتی که روز جمعه و روز عرفه یک جای آمد این حج اکبر شد، گویا که باقی مانده سالها حج اکبر نمی شد و فقط همین سال حج اکبر شد. این فهمیش غلط است. حج هر سال اکبر می شود. چه خیلی که بیان کردیم یوم النحر حج اکبر است، لیکن در روز عرفه وقتی که جمعه و روز عرفه یک جای می آید این روز فضیلتش باز زیادتر می شود و اجرش باز زیادتر می شود. و اینچنین روز جمعه روز عید است و روز عرفه روز عید است، اما به کی روز عید است؟ به اهل عرفه روز عید است. برای همین است که حدیث های صحیح ثابت شده است که روزه داشتن روز عرفه را به اون کسانی که در عرفه هستند در حج هستند علما مکروه دانستند و حدیث هم به این دلالت می کند. و اما روزه گرفتن روز عرفه بهترین روز است و 2 سال گناه شما را محو می کند، سال گذشته شما، سال آینده شما را، در حالتی که شما در حج نباشید، در شهر و مکانها و قریه های خود باشید. از در سنن امام نسائی آمده است که از ابی هریره رضی الله عنه روایت شده است که میگویند نهى رسول الله صلی الله علیه و آله عن صوم یوم عرفه بعرفه. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم نهی کردند روزداری روز عرفه را در عرفه. این حدیث با یک قاعده اصول فقهی که مفهوم المخالفه میگویند، اگر مخالفه این حدیث را ببینید یعنی رسول اکرم اجازت دادند و پذیرفتند که در غیر عرفه روز عرفه را در غیر عرفه روزه بگیرید و علما گفتند در اسناد این حدیث نظر است و این حدیث را ابو داود رحمت الله علیه در کتاب صیام ذکر کردند و در سندش ضعیفی وجود دارد، جهالت وجود دارد. مهدی ابن الحرب العبدی این انسان ضعیف هستند، لیکن با وجود همین بعضی علما از این حدیث احکام گرفتند. و اینچنین در حدیث صحیح ثابت شده است که الام الفضل می باشد ان ناسا تماروا عندها یوم عرفه فی صیام رسول الله. مردم با همدیگرشون بحث و مناقشه کردند در روزداری رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در
روز عرفه که گفتند، بعضیشون گفتند رسول الله روزدار هستند، بعضی دیگرشون گفتند رسول الله روزدار نیستند. فقال بعضهم صائم فقال بعضهم ليس بصائم فارسلت اليه بقدح لبن. ام الفضل به رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به یک قدح لبن ارسال میکنند، یعنی یک استکان ودن را شیر را ام الفضل به پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرستند، یک قدح لبن را. پیامبر صلی الله علیه و سلم راست بودند، در بالای بعیر در بعضی روایات نشسته بودند در عرفه. فشریبه می نوشند. این دلالت میکرد که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در روز عرفه روزه نداشتند. این حدیث را امام مالک در موطأ ذکر میکنند در کتاب حج و امام مسلم رحمت الله علیه در کتاب روزه‌داری باب استحباب الفطر للحج یوم عرفه و اینچنین امام ترمذی خراج کردند از حدیث عبدالله ابن عمر. خیلی که میگن حج کردم با همراهی رسول الله صلی الله علیه و سلم فلم یصومه، روزه نگرفت. و مع ابی بکر فلم یصومه، با همراهی ابو بکر روزه گرفت، حج کردم روزه نداشتند. و با همراهی عمر روزه حج کردم روزه نگرفتند و با همراهی عثمان حج کردم روزه نگرفتند. و این دلالت میکند که در روز عرفه روزه گرفتن بغیر اون کسانی که در عرفه هستند، یعنی اونانی که در عرفه نیستند و اونها خوب است، سنت است، و اما کسانی که در عرفه هستند مکروه هستند و این منهی عن و مخالف سنت می باشد. حکمت از روزه نداشتن در روز عرفه چیست؟ علما در حکمت روزه نگرفتن روز عرفه در عرفه اختلاف کرده اند. یک از طایفه گفتند تا که روزه نگرفته غذا بخورد و به دعا مشغول شود، زیادتر دعا بکند، قوی برای دعا کردن بشود. این قول خرقی، یکی از عالم بزرگ اصولی هستند. و بعضی از غیر اون علما دیگر طایفه گفتند و از اونها شیخ الاسلام ابن تیمیه الحکمت فیه انه عید لاهل عرفه، حکمتش این است که این روز عرفه به اون شخصانی که در عرفه هستند عید است و به اونها روزه داشتنش مستحب نیست. دلیل این است که در سنن آمده است که رسول اکرم صلی الله علیه و آله میگه یوم عرفه و یوم النحر و ایام من عیدنا اهل الاسلام، روز عرفه و روز عید قربان و روزهای مینا عید است برای ما اهل اسلام. که این حدیث را امام احمد در مسندشون روایت کردن و ابو داود در کتاب صوم، و این حدیث را علما حدیث صحیح دانسته‌اند. اینچنین امام ترمذی رحمت الله علیه با اسناد صحیح ذکر کردند. پس روز عرفه عید است برای اون شخصانی که در عرفه هستند، نه به اون شخصانی که در عرفه نیستند. اون کسانی که به عرفه نآمدند و در دیگر مکانها هستند برای اونها روز عید، روز عید و قربان، روز نحر خواهد شد. پس روز جمعه و روز عرفه وقتی که اتفاق می شود، دو عید گویا به هم دیگر اتفاق و یک جای شده است. و روز جمعه روزی است که الله رب العزت و الجلال در این روز دینش را به بندگانش کامل کرده است و نعمتش را بر اونها کاملا عطا کرده است. خیلی که در صحیح بخاری روایت شده است از طارق ابن شهاب که گفت یک یهودی به نزد عمر ابن الخطاب آمد و گفت یا امیر المؤمنین آیه تقرؤونها فی کتابکم لو علینا معشر اليهود نزلت و نعلم ذلك اليوم الذي نزلت فيه لاتخذناه عيدا. ای امیر المؤمنین، یک آیت بر شما در کتابتان وجود دارد و بر شما نازل شده است. اگر این آیت به ما نازل می شد و بر معشر یهود وجود می داشت، ما این روز را روز عید قرار می گرفتیم. عمر رضی الله عنه گفتند که کدام آیت؟ گفت
اليوم اکملت لكم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لكم الاسلام دینا. امروز دین شما را ما به شما کامل میکنیم، کامل کردیم و نعمتمون را به شما پره کردیم و دین اسلام را به شما راضی گردانیدیم. عمر رضی الله عنه گفتند انی لاعلم اليوم الذي نزلت فيه. البته من حتما میدانم که این آیت در کدام روز نازل شد و در کدام مکان نازل شد. بر رسول اکرم صلی الله علیه و سلم این آیت نازل شد در عرفه روز جمعه و نحن واقفون معه بعرفه و ما با همراهی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در عرفه بودیم. این حدیث دلالت میکند که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وقتی که حج کردند، حجشان در روزی بود که این روز هم عرفه و هم جمعه با هم دیگر جمع آمده بودند و برای همین است که این روز فضلش باز زیاد است. این حدیث را امام بخاری رحمت الله علیه روایت کرده است و اینچنین امام مسلم روایت کرده است و در اعتصام کتاب امام شاطبی نیز ذکر شده است. روز جمعه اینچنین روزی است که موافق روز جمع اکبر است و این روز موقف بزرگ خواهد شد و در این روز قیامت برپا خواهد شد. چخیلی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگویند خیر یوم طلعت علیه الشمس یوم الجمعه. بهترین روزی که بر اون آفتاب بیرون می شود روز جمعه است. فیه خلق آدم. در روز جمعه آدم خلق کرده شد و در روز جمعه آدم را به جنت داخل کرده شد و در روز جمعه آدم علیه السلام را از جنت بیرون کرده شد. و فیه تقوم الساعه. و در روز جمعه روز قیامت برپا خواهد شد. و فیه ساعت لا یوافق عبد مسلم یسأل الله خیرا الا اعطاه. و در روز جمعه یک ساعتی است که اگر بنده مسلمان دعا بکند و موافق این ساعت آید، الله هر چیزی را که گفت به اون میبخشد و میدهد. این حدیث را امام مالک در موطأ ذکر کردند و حدیث صحیح است و اینچنین امام ترمذی رحمت الله روایت کردند، امام مسلم روایت کردند در کتاب جمعه. پس روز جمعه نیز بهترین روز است، اما بهترین روزی هفته است و روز عرفه بهترین روز است و بهترین روز سال است. الله رب العزت و الجلال برای بندگانش روزی را شرع کرد که در این روز مسلمانان جمع می شوند و به یکدیگر تذکر می دهند از روز بازگشت و از جنت و دوزخ. و این روز جمعه روزی است که در این روز تمام عالم شروع شد و در این روز تمام عالم به سوی الله باز خواهد گشت. برای همین است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در فجر و بامداد روز جمعه سوره سجده را تلاوت می‌کردند و اینچنین هل اتی علی الانسان را تلاوت می‌کردند، برای آنکه این دو سوره معنای مبدأ و المعاد را دارد، از اول خلق شوی آدم و تا روز قیامت را در بر می‌گیرد. و در این روز خطبه می‌کردند و امر معروف می‌کردند. و اینچنین روز جمعه در نزد تمام مسلمان ها روزی است که احترام دارد. حتی انسان هایی که گناه میکنند، فاسق هستند، این روز را احترام میکنند و در این روز نماز میخوانند و به نماز جمعه میروند. اما روز عرفه اینچنین به خودش موقف خاص دارد که همه به این نائل شده نمیتواند. به روز جمعه اکثر انسان ها نائل میشن، اما به عرفه که در مکه است همه نائل شده نمیتواند. انسان های خاص و محبوب الله نائل خواهند شد. روز جمعه روزی است که اهل جنت در این روز به جنت به یکی از وادی‌ها که افیح میگویند همه جمع میشوند و به اونها منبرهای از لؤلؤ و منبرهای از طلا و منبرهای از زبرجد و یاقوت نصب کرده می شود و به سوی الله رب العزت و الجلال نگاه می کنند و الله را تماشا می کنند و الله را با چشمهای سرشان می بینند که در این مسئله اختلاف است و در دیدن الله
ان شاء الله در مسائل آینده به شما بیان خواهیم کرد و مهمش این است که اهل سنت و الجماعت از قرآن و سنت دلیل می آورند و اعتقاد دارند که الله را در روز قیامت و در جنت با چشم سر دیده خواهد شد. الله را ان شاء الله خواهیم دید. خیلی که امام شافعی رحمت الله علیه این حدیث ها را در کتاب از حدیث انس ابن مالک ذکر کردند و اینچنین امام طبری رحمت الله در جامع البیان ذکر کردند. روز عرفه باشد روزی است که الله رب العزت و الجلال در این روز از آسمان هفتم به آسمان دنیا پایان می شود، نازل می شود و به ملائکان می گوید که اشهدکم انی قد غفرت لهم، من ای ملائکه ها شما را به شهادتی می گیرم که به تحقیق تمام بندگانی که در عرفه وجود دارند اونها را بخشیدم. که این حدیث را امام مسلم رحمت الله علیه بیان می کنند. پس این اختیار کرده شده روزها و ماهها و شبها در نزد الله بود که ما بیان این مسائل را کردیم. پس از الله تمنا میکنیم که در این بهترین روزها و بهترین شبها و ما توفیق بدهد که الله را بپرستیم و از بدعت و خرافات و ضلالت دوری و پاکی را راه بجوییم. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.